تا کی میخوای سکوت کنی پسرم؟ چرا اینجوری داری لج میکنی؟ داری منو جلوی همه شرمنده میکنی. به عنوان یه شوهر برای سوالات همسرم هیچ جوابی ندارم که بدم. حتی یه دلداری دروغی هم نمیتونم بهش بدم پسر. این پدر داره پیش پسرش التماس میکنه و عذرخواهی میکنه. ببخشید پسرم که نتونستم ازت محافظت کنم. دیگه تمومش کن پسر. شورش در آوردی. ببین پسرم، میخوام شما و مامانو یه جایی ببرم.